خب سلام، وقتتون بخیر، به سینماچی خوش اومدید. فیلم جدید ادوارد برگر، فیلمسازی که قبلا جایزه اسکار بین المللی هم برده با فیلم در جبهه غرب خبری نیست. پارسال هم فیلم خوب پرسر صدایی مجمع کاردینال ها رو داشت. بخشیم بذاریم من گوشیمو سایلنت کنم. و فیلمساز آلمانی پر اندیشه‌ایه، به نظر میرسه حرفای زیادی داره، فیلمساز خوبیه و امسال فیلم نسبتاً عجیبی رو داشت. فیلمی که اگه بخوایم تحت لفظی ترجمهش بکنیم میشه تصنیف یک بازیکن کوچک، اما اگه بخوایم ترجمه دقیق‌تر و درست‌تری داشته باشیم یه جورایی میشه تصنیف یک قمارباز بدبخت. فیلمی بود که به نظر من قابلیت حرف زدن زیادی داشت، اثرگذار بود روی ما، هرچند شاید از لحاظ فنی سینمایی به قدرت فیلم‌های قبلی ادوارد برگر نباشه، اما مطمئنم تماشاش خصوصا تو هوای سرد، چون تو هوای سرد انگار فیلم‌ها اثرگذارترن دیگه، درسته، آدم انگار ذهنش بیشتر آماده تغییر فکر کردن یا هر چیز اینطوریه. بنابراین بد نیست، پیشنهادش میکنم که این فیلم رو در یک حال و هوای آرومی بشینید ببینید با تعداد حتی کم، و فیلمیه که به نظر میرسه که یک تغییری، یک پرسشی توی ذهن شما به وجود بیاره. اگر فیلم رو ندیدید احتمالاً توی این ویدیو احتمالاً که نه قطعاً پایانش لو میره، بنابراین اگر براتون مهمه اول فیلم رو ببینید بعد این ویدیو رو تماشا بکنید، وگرنه بریم سراغ حرف زدن راجع به تصنیف یک قمارباز بدبخت. Macau, gambling capital of the universe. Here, card games can change your life in an instant. My name is Doyle. Lord Doyle. Mr. Riley. هممون با این بیت آشناییم: خنکان قمار بازی که به باخت، هرچه بودش و نماند هیچش الا هوس قمار دیگر. و انگار این نگاه در کل جهان تعبیر میشه به زندگی، یعنی زندگی رو یک قماربازی میشه تصور کرد، اما با یک خط فاصله بزرگ بین نگاه غربی و نگاه شرقی. همه فیلم از همین خط فاصله میاد، از تفاوت نگاه غرب به زندگی و نگاه شرق به زندگی. خصوصا این که حالا ما با فیلمسازی رو بریم که آلمانیه و میدونیم که ذهنیت آلمان چقدر، ذهنیت آلمانی ها چقدر با اون تعریفی که ما از ذهنیت غرب داریم سفت و سخته، یعنی خیلی زندگی رو صنعتی، منظم، دقیق، مالکیت پذیر و قراردادی میبینن و چقدر مخالفن با شرق، ذهنیتی که زندگی رو در یک رهایی و در یک سرنوشت میبینه. ما نماهای خیلی زیادی از شهر ماکائو اگر اشتباه نکنم مرکز قماربازی شرق جهان داریم، اما وقتی که این تصاویر رو میبینیم، چون تاکید زیادی میکنه فیلمساز روی شهر و شهرسازی ماکائو، آدم ها رو از توی این شهر اگر حذف بکنیم حتی شاید بیشتر شبیه یک کشور غربی باشه، شبیه یک شهر مثلا آمریکایی باشه، این شهر ساختمونهاش، نماهاش، و یهو آدمهایی رو توش میبینیم که خب ظاهر شرقی دارن و انگار این جهانیه که این جهان غرب و شرق و این جهان مدرن که داره فیلمساز با ساختن این تصاویر به ما میگه که آقا داستان من قراره داستان جهان امروز باشه، جهان برزخی، مثل یک شهر برزخی اینها رسیدن به هم. میخوام استعاره بگیریم قماربازی رو از زندگی و از اینجا شروع بکنیم که این مردی که از غرب میاد با یک تفکر غربی نسبت به قمار یا زندگی وارد این شهر میشه. اون تفکر چیه؟ Standing at the statistical crossroads. But it's possible I keep on losing, but probability says I have to start winning. Probability won't save you. Well, isn't that what life is? It's a statistical improbability. Life is a mysterious gift.
و همه فیلم راجع به این دوتا تفکر و تقابل و درست و غلط بودن اینها. یک احتمال آماری بعید اگر به زندگی نگاه بکنیم، یعنی همه چیز مثل ریاضی، مثل یک علم قرارداد پذیره، مسیر داره، انگار همه چیز با حساب و کتابه. تفکر شرقی نسبت به زندگی یا قمار اینه که زندگی برای ما یک چرخه‌ایه، در واقع کارماییه که ما داریم پس میدیم، چه خوبی بکنیم چه بدی بکنیم، این مثل یک چرخه مدام داره تکرار میشه. این مرد چرا داره میبازه توی تفکر شرقی؟ پولهای یه پیرزن رو دزدیده و اومده اینجا داره باش قمار میکنه. به چه کسی میبازه این پولها رو در سکانس های ابتدایی؟ به یک پیرزن پولدار. ببینید این کارمای شرقی، این سرنوشت شرقی اینجا فعال میشه. پولهای یه پیرزن رو دزدیدی، اینجا داری به یک پیرزن میبازی. این یک احتمال آماری نیست در تفکر شرقی برای زندگی یا قمار. این یک قانون موهبت آمیز رازآلوده که شما هر کاری که بکنی، هر جور که به زندگی نگاه بکنی، همونطور برات پیش میاد. اما برام جالب بود که بارها و بارها ما پلانهایی رو میدیدیم که 3 تا شخصیت وجود دارن، یعنی پلانهایی از مرد میدیدیم در آینه ها که 3 تاست. وارد خونه دختر داومین که میشه 3 تا ماهی توی آکواریومه و ما 3 تا شخصیت اصلی یا 3 تا نگاه اصلی در فیلم داریم. یکی خود مرد، یکی زن شرقی یا داومینگ که معنی اسمش هم دقیقاً میشه روشنایی مسیر. داومینگ انگار راهنمای مسیر، انگار کسی که اومده تا مسیر رو روشن کنه برای مرد. و زن سوم، زن وکیل اون پیرزنی که این مرد پولهاش رو دزدیده، زن غربی که اون هم وارد داستان میشه. تمام فیلم راجع به اینه. این مسیر آگاهی آموزش پذیر نیست، شهودیه. یعنی باید ببینی این مسیر رو، یعنی باید به شهود و درک این مسیر روشن برسی و بعد خودت تبدیل میشی به یک داومینگ، یک روشن کننده مسیر برای نفر بعدی. واسه همین دختر شرقی میاد مسیر رو روشن میکنه برای مرد و مرد در انتها مسیر رو روشن میکنه برای زن غربی بعدی. اون رقصی که در پایان وجود داره در واقع نه رقص وسوسه برانگیز و جسمانی و شادمانیه، نه برای پیروزیه، به نوعی رقص رهایی از اون چیزهایی که اون زن با خودش آورده. زن غربی چطور وارد داستان میشه؟ یک جورهایی وکیل پیرزنیه که این مرد پولهاش رو دزدیده، با قرارداد، با رسمیت، با مدرک اومده اصلا مدرک جمع کنه. یه همون نگاه غربیه که به زندگی وجود داره، همه چیز قراردادی، رسمی، محکم، به دنبال اثبات کردن خیلی از مسائل، به دنبال جمع کردن مدارک. اما در پایان توی این انتقالی که از مسیر شکل میگیره، از مسیر زندگی شکل میگیره، به یک رهایی میرسه در رقص و انگار داره حالا با این داومینگ جدید، با این مرد میرقصه. فیلم خیلی اثرگذاریه به نظرم تماشاش. فیلم از جایی آغاز میشه که داومینگ میمیره. ما میدونیم توی این ارواح گرسنه، این مراسم ارواح گرسنه که اگه اشتباه نکنم 7مین ماه سال که همچین مراسمی میگیرن در شرق، که بر این اساسی که آدم هایی که در این جهان دستشون کوتاه بوده از یک سری از خوشبختی ها 1 ماه در سال بر میگردن تا اون خوشبختی ها رو تجربه کنن. واسه همین براشون غذا میذارن، براشون پول میذارن، براشون خوشبختی میذارن تا اون ارواح بیان این خوشبختی ها رو تجربه کنن. و نه جهانی که بین جهان ارواح گرسنه و زندگان وجود داره در این مراسم آبه، یعنی به واسطه آب 2 جهان به هم وصل میشه. همونطوری که داومینگ در واقع خودش رو غرق میکنه، به جهان مردگان میره و از جهان مردگان برای مرد رهایی رو میاره و مرد بعد دوباره باز بر میگردونه این رو به ارواح گرسنه. اگه ببینید کل فیلم و کل شهر بر اساس تم اجرایی همین مراسم هم
نور پردازی شده، طراحی شده، نورهای قرمز زیادی وجود داره. انگار اصلا ما توی برهه‌ای هستیم بین جهان مردگان و زندگان. این برهه رو چی بهش میگیم؟ هممون میدونیم که بهش میگیم برزخ. و این برزخ انسان مدرن هم میتونه نامگذاری بشه، استعاره‌ای باشه از این که برزخ انسان مدرن هم بین دو تفکر غربی و شرقی وجود داره. و همه اینا استعاره‌های بزرگ و کوچیکیه که هی خورد و خوردتر میشه تا جایی که مرد وقتی از این شدت باخت نجات پیدا میکنه که اعتراف میکنه که رها میشه از بار گناهی که داشته. در شبی که کنار دامین دراز کشیده و انگار همه چیز رو دیگه از دست داده، هیچ امید بازگشتی نداره، هیچ امیدی به آینده نداره و اعتراف میکنه که من یک شیادم که پول یه پیرزن رو دزدیدم و اومدم و همه چیزم رو باختم و دیگه حتی امیدی ندارم و پولی ندارم که تو قمار برنده شم و هر کجا و هر کاری که میکنم میبازم. و اون لحظه رهاییش، لحظه اعترافش، لحظه پذیرفتن گناهش، لحظه سعادتش میشه. لحظه میشه که این بار هستی رو انگار به زمین میذاره و از جهان براش این رهایی برد به ارمغان میاره و دیگه برای بردن و برای پول زندگی نمیکنه. فیلم باحالی بود، ببینینش. دمتونم گرم، مراقب خودتونم باشید. فعلا خدا نگهدار.